جنگ رجمن با شنونده ای عزیز بعدی گفتگوی خواهیم داشت. رادیو همراه بفرمایید. سلام آقای دکتر، خسته نباشید. سلام بفرمایید. اول آقای دکتر تولدتون مبارک باشه و امیدوارم که همیشه سالم و سلامت باشید و یه 78 سال دیگر رو ایشالله سالم و ببین سلامت عزیز، شیراز. اینقدر حریص نباش، قربونت برم. نه اگر یعنی نه چی دعوا، ببین بی خود نیست که خدا به همه دعاها جواب میده، ولی میگه نه، همین درخواستا رو میکنی. من 78 سالم شده و 77 رو تموم کردم، 78 رو تموم کردم، بعد 79 شدم و تو با یه 78 سال دیگه هم بذاری، میدونی هم چیز نیست. اون شیراز آقای دکتر، ان شاء الله اونش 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 نه، اون 78 ماهش هم باشه در شیراز میارزه. انشالله که همیشه سالم و سلامت باشین. مرسی عزیزم. من بفرمایید. قربونت برم. من وقتتون زیاد نمیگیرم. من سوالاتم دو قسمت داره. سعی میکنم که سریعتر بگم که انشالله بتونیم همه رو شما جواب به من بدید. آقای دکتر، من میخواستم ببینم که تفاوت تست تووا و QEEG چی هستش و کدومش دقیق‌تر به قول معروف نتایج دقیق‌تری رو میده. ببینید تست تووا که برمیگرده به این که شما درگیر یه بازی‌های کامپیوتری میشید، یعنی میشینید بازی عادی و ساده ایست میشید، نشون میده که مغز شما در جهت موضوعی که مربوط میشه به توجه و تمرکز یا به بیش فعالیتی یا زمینه و گرایش های افسردگی و اضطراب و وسواس که حتی به اون موضوع مرتبط است در چه اندازه است. تست دقیقی است، تست راحتی است، معمولا مثلا 150-200 دلار هم هزینه شه و 45 دقیقه یک ساعت وقت رو میگیره. تفسیر و تعبیرش هم به واسطه خود سیستم کامپیوتر جواب میده و مشخص کنه. تو فرد متخصص یه مقدار بیش از اون با خوندن اون میدونه و متوجه میشه، ولی در حقیقت این رو اندازه بید. اما وقتی شما وارد QEEG میشید، نه، اون یه عکسبرداری مغزه. اولا همینجا بهتون میگم مثلا معمولا 1200-1500 دلار. دوم توسط یه نورولوژیست صورت میگیره یا به هر حال متخصص نورولوژی، یعنی کسی که تو این زمینه کار میکنه، و در حقیقت عکس دقیقتری از خود مغز و ارتباطات مغزی میگیره. بنابراین اگر شک و سوء ظنی وجود داره که معمولا نیست، میشه رفت سراغ QEEG. ولی اگر بخواید فقط مسئله ADD و ADHD و گرایش های افسردگی اضطراب و وسواس اونجاست، چون اون تست میتونه چیزای دیگه هم مثل فرض کنید لرنینگ دیسابیلیتی هم نشون بده، اختلالات یادگیری رو یا علائم و نشانهای QEEG. بنابراین به همین دست که QEEG دقیق‌تر مطمئن‌تر. و گفتم چرا قیمتش رو بذارید 200 دلار تا 1200-1500، یعنی اون 6-7 برابره. علتش هم این است که مقدار کار حرفه‌ای است و بعدم یه عکس برداری از مغزه. اینجا عکس برداری از مغز نیست، از شما میخوان که آنچه که در مغزتون هست رو به نوعی منعکس کنید. خب در اینجا خیلی عوامل هستن که اون دقت رو که باید داشته باشه نداره، ولی همچنان تست تووا تست بسیار بسیار معتبری است برای که تکلیف ما رو در خصوص ADD و ADHD روشن کنه. ولی الان جدیداً باب شده که تست QEEG میگیرن و همینو میگن دقیق‌تر، هم حرف شما رو میگن دقیق‌تر هست، ولی اشکالی نداره دکتر، به نظر من فکر می‌کنم بهتر باشه. ها حتما شما اگر میخواید عرض کردم، چون چیزهای دیگه ای رو هم میتونه نشون میده و بعدم به هر حال هر زمانی که از مغز من و شما عکس میگیرند و یه نوع مپ یا نقشه اون رو میکشن، خیلی اطلاعات دیگری رو هم که ممکنه الان مطرح نباشه یا مقدماتش فراهم شده باشه رو به وجود میاره. بنابراین وارد یه حوزه و حریم نورولوژی و مسئله مغز و سیستم عصبی میشه که عرض کردم در اینجا از شما میخوان، مثل این مونی که از شما بگن سردتون و گرمتون، شما بگید بله، ولی وقتی در حرارت میذارن با یه دقتی مشخص میکنه که تب دارید یا لرز دارید. اینکه اونجا خاطرتون آسوده است که جوابی که گرفتید یه گزارش نبوده بلکه یک واقعیت. آی دکتر ببخشید، میخواستم سوال بعدی این هستش که ببینم علت و عوامل پیشفعالی یا همون ADD و ADHD از کجا نشأت میگیره، چه عواملی باعث میشه؟ پنج تا عاملشو میشناسیم عزیز، پنج تا عاملشو. اولا یک ارثیه، یعنی برخی از پدر و مادرانی هستن که خودشون یا تو خانواده و فامیلشون آسیب سیستم عصبی و مغزه و اینا رو به صورت ارث به بچه منتقل میکنه، یعنی عامل ارثی. پدر من مادر منم کمبود توجه و تمرکز داشتن، منم دارم. دوم
تولد نامناسبه. این همه اصرار من بر این که اگر یه ذره پیچیدگی پیدا شد سزارین کنید و مسئله رو ببندید، به خاطر این است که بچه هایی که در به هر حال تونل تولد مدت گیر میکنن، یا وقتی به این دنیا میان کمی قهوه‌ای شدن یا سیاه شدن یا بند ناف دور گردنشونه، یا به هر حال یه مقداری یه زمانی حتی خیلی کوتاه اکسیژن به اندازه کافی به مغز نرسیده، آسیبی رو میزنه. برای عامل دوم تولد نامناسب، عامل سوم گوشدردهای عفونی دوران کودکی است. یعنی وقتی گوشدردهایی میگیرن که چرکی هست، اونا میتونه به مغز آسیب بزنه و مقدمینه برای ADD و ADHD فراهم کنه. عامل چهارم وقتی است که تب 40 درجه ای وجود داره، که این تب 40 درجه مثلا بیش از 24 ساعت طول کشیده، بچه‌ها این تبا رو میکنند و میان بیرون، ولی اگر مدتش طولانی شد برخی از اوقات میتونه این آسیب رو بزنه. و عامل پنجم هد اینجوری، یعنی سرش حتی ممکنه از برندی یه تخت افتاده باشه روی قالی، ولی به گونه ای که ضربه خورده به مغز اون خونریزی صورت گرفته و اتفاق اومده. بنابراین این 5 تا عامل دلایل اولیه و اساسی ADD و ADHD هستن. بنابراین اگر کسی داره معمولا مرتبط به این 5 تا و یا ترکیبی از این هست. آقای دکتر، میخواستم ببینم که آیا زردی در زمان تولد، این زردی هم این اثر رو میذاره؟ مثلا من تمام این سوالام در خصوص برادرم هستش، برادر کوچیکترم هستش. بله اونم هست، برای که خودمون نشوندنده یه آسیبه و بعدم طریقه مدتش و معالجش به اون مرتبطه، ولی اون یه مقدار بحث بیشتر پزشکیه تا کار حتی نورولوژی و یا روانی، و به همجاست که اون کار و تخصص من نیست، ولی در حد کمی که میدونم بله اون زردی هم عامل یکی از علل و عواملی است که میتونه زمینه ساز باشه و یا یکی از این عوامل پنجگانه که خدمتتون عرض کردم رو تشدید کنه. درست. آقای دکتر، اگر بر فرض مثال تست QEG بگیرن و بعد تشخیص نورو فیدبک رو بدن، و حالا 30 جلسه 50 جلسه تشخیص دکتر تشخیص نورو فیدبک رو بده و بریم نورو فیدبک بکنیم، آقای دکتر، آقای خشم و عصبانیت، شما همیشه میفرمایید که استراب، استرس، وسواس و افسردگی با نورو فیدبک درمان میشه. آیا میخواستم ببینم آیا خشم و عصبانیت هم در این شامل میشه؟ یعنی شامل این مسئله خواهد شد؟ بذار پاسخو اینجوری عرض کنم. خشم و عصبانیت یه مقداری پروداکت این هاست عزیز، یعنی نتیجه اون هاست. یعنی استراب، افسردگی، وسواس، احساس حقارت، احساس گناه، احساس شرم و خجالت که موجب اون عصبانیت میشه. بنابراین وقتی شما از طریق نورو فیدبک افسردگی رو یا استراب رو یا وسواس رو کاهش بدید، عصبانیت به اون دلیل از بین میره. ولی خود به یک اعتبار میشه گفت نورو فیدبک مستقیما با خود عصبانیت کاری نداره، برای که عصبانیت نتیجه است عزیز، و چون به مقدار زیاد نتیجه. به همجاز که حتی من همیشه عرض این بودی که از پدر و مادری که استراب و افسردگی هست یه فرزند حرامزاده پیدا میشه که اسمش خشم و عصبانیت. یعنی اونا عامل اصلی و اساسی هستن. برای وقتی شما با افسردگی یا استراب یا وسواس میجنگید، معلومه عصبانیت هم کم میشه یا حتی از بین میره. چون در خصوص کتامین تراپی من میخواستم ببینم که چون شما توی صحبتتون الان همیشه میفهمید یه 2 سال هستش که این کتامین تراپی خیلی جواب گرفتن، خیلی از دوستان، من میخواستم ببینم این کتامین تراپی چه بیماری هایی رو تحت پوشش قرار میده کلا و چه چیزایی رو درمان میکنه. ببینید عزیز، اولا کتامین یه داروی بیهوشیه که در اختیار افراد متخصص برای بیهوشی است و مخصوصا در بیمارستان ها، به ویژه در امرجنسی بیمارستان ها، وقتی بیماران وارد میشن و درد شدید و سنگینی دارن، مخصوصا به خاطر آسیبایی مثل شکستگی ها، از کتامین برای بی‌حس و بیهوش کردنشون و یا اعمال جراحی به روشون استفاده میکنن. اما مقداری که از طریق نوعی تزریق، چون در سرم گذاشته میشه، چیزی نزدیک 40-45 دقیقه آهسته آهسته وارد بدن فرد میشه و معمولا 6 دوره معالجه داره که میتونه پس این هفته اولش 3 روز و بعد 2 روز و بعد 1 روز باشه، 6 جلسه تمام میشه، میتونه کار خودش رو انجام بده. اصولا این یه دارویی است که مطالعات نشون میده برای افسردگی،
و کسانی که به دارو درمانی جواب ندادن، داروهای مختلف رو مصرف کردن، نسبتاً شرایط و موقعیت رو در مسیر بهبود قرار دادن اما همچنان باقی ماندن، یعنی نشون میده از طریق تغییرات بیوشیمیایی به جایی نمیشه رسید. درسته. به نظر میرسی که کاری که کتامین میکنه با اون فاوندیشن و پایه ها و اساس مغز که زمینه برای یه چنین آتش فشانهایی رو فراهم میکنن کار میکنه و بنابراین معالجه میکنه. بنابراین به من بفرمایید استفاده از کتامین تراپی برای کیه؟ میگم برای بیمار افسردهی که به دارو جواب نداده و افسردگی همچنان تکرار شده و ادامه پیدا کرده. به من میفرمایید آیا برای گونه های دیگری از آنچه که به عنوان مود دیسوردر میشناسیم، مثل حالت های منیک یا منیک دیپریشن، دو قطبی و اینها کار میکنه؟ مطالعات به نظر میرسه در این مسیر حرکت میکنه، ولی اون چیزی که منو مطمئن میکنه و ده ها نفر از دوستانی رو که سالهای سال بیماری افسردگی داشتن و ای بسا 30 سال 40 سال روی قرص بودن، تا حدودی کنترل میکرده، یه مدت کوتاهی بهبود پیدا میکردن، دو مرتبه برمیگشته، با کتامین تراپی برای همیشه از بین رفته، یا فرض کن 1 سال 2 ساله اصلا ازش خبری نیست، چون کار از قبل هم صورت میگرفته. به هر حال من در گفتگویی که با آقای دکتر تیمورازی متخصص بیولوژی و خانم دکتر سیف روانپزشک در یک گفتگوی 2 ساعته تقریبا در برنامه رادیو داشتم که دوستان میتونن روی یوتیوب پیدا کنن، در اون گفتگو به مسائلش اشاره میکنیم. بنابراین اون چیزی که خاطر من رو آسوده میکنه این است که یک، این راه حل برای افسردگی وجود داره، برای منیک دیپرشن یا برای انگزایتی هم احتمالاً به کار گرفته میشه. من از آخرین مطالعات و تحقیقات اونقدر خبری ندارم. بهترین کارم این است که با یک روان پزشکی که با این نوع معالجه آشنا هست قراری بزنیم، یا کتامین سنترهایی که خوشبختانه همه جای کشورهای پیشرفته یا در امریکا وجود داره مراجعه بفرمایید و ببینید چه میکنه. آنچه که مهمه و مسلمه خوشبختانه تاثیر جنبی و جانبی و بد و منفی نداره که نگران بشید، فقط این مقدار به خاطر تازه بودن و به هر حال مسائلی که در داروسازی امریکا مطرحه هزینه نسبتا گرانی داره، ولی اگر کسی با توجه به بیماری که میتونه ریشه کن کنه و احتمال و امیدی که هست حاضر باشه اون رو پول رو بپردازه، من فکر کنم بهترین است که در یک با کمک روان پزشک بتونن این مشکل و مسئله رو یک بار برای همیشه حل کنن. من حتی من عزیزی رو در همین فرض کنید سفری که بودیم داشتم که میدونم 30 سال دارو میخورد و هیچ وقت هم بهتر نشده، ولی کتامین کاملا اون رو از این حال در آورده، برای که الان تقریبا 3 سال است که میگفت هیچ علامت و نشانه ای از افسردگی دیگه در من نیست. دکتر این 6 دوره که فرمودی تزریق انجام میشه، دیگه بعد از اون 6 دوره به طور طولانی مدت دیگه، یعنی لانگ تایم دیگه نیازی نداره به هیچ بذار من تزریق نیست در. ببینید به صورت سرومه، ای منم گفتم معذرت خواهم. ببینید شما درست مثل هم که به بیمارستان تشریف برید میان یه عرض کنم که کیسه ای میگذارن بیرنگ که توش موادی هست، بعد داروها هم از اون طریق هست میگذارن، این به تدریج قطره به قطره وارد بدن شما بشه، بنابراین سرومه، تزریق هم نیست. به همینجاست که افراد گرفتن نشستن دارن تلویزیون تماشا میکنن یا برنامه ای رو میبینن، پس از این بابت تزریق نیست بلکه سرومه. و این 6 جلسه هم گفتم یه همچین زمانی رو شما قراره براش به کار بگیرید. مطلبی که فرمودید چه بود؟ چون من به یه دلیلی حواسم پرت. دکتر می‌خواستم ببینم که بعد از این 6 بار که من معمولاً به شما توصیه می‌کنم. نه به شما توصیه می‌کنم مثلا بد نیست که 1 ماه 2 ماه دیگه یه دفعه دیگه بیاید، مثلا 4 ماه دیگه هم یه دفعه دیگه بیاید. خاطر راسته بشه ریشاش کنده شده. بنابراین اون فالوآپی که هست همین عرض کردم. هست کار اینه که داروی بی‌حسی یا بی‌هوشی دیگه. بنابراین یه دارویی که از اون بابت، چون من با دوستانی که اون رو استفاده کردن هیچ کس گزارشی از چیز نداره. چرا؟ در زمانی که دارن اون رو وارد بدن شما میکنن یه حالت سرخوشی پیدا میشه، برای که در حقیقت این دارو یه زمینه و ریشه‌ای در مواد مخدر داره، یعنی اون حال به نوعی سرخوشی رو حالا کم یا زیاد به وجود بیاره. اگر قصد شما ساید افکت منفی نداره ولی ساید افکت مثبت داره، مثل من برخی از دوستان پزشک هستم، من هم عزیزی که عرض کنم چشم پزشکن، هم عزیزی که کار اندوسکوپی و اینا رو انجام میدن،
من باشون صحبت کردم میفرمودن که ما وقتی میخوایم تو رو مثلا یا افراد رو بیهوش کنیم یک کمکی هم یه از این مواد میزنیم که طرف در حالی که داره به هر حال بیهس و بیهوش میشه با شادی و لذت عرض کنم بره و بعدا صحیح و سالم برگرده. بنابراین اون جنبه تاثیر جنبی و جانبی رو داره ولی خوشبختانه پازیتیو ساید افکت یا نه نگاتیو ساید افکت هست. دکتر غیر از افسردگی استراب و استرس و وسواس هم شامل درمان این کتامین میشه؟ من گفتم من حقیقتش این است که شاید پرهام پسر من گرچه رشتش نیست ولی به دلیل علاقه مندیش بیشتر و بهتر میدونه و میدونم که دانشگاه معتبر فرض کنید هاروارد یا کلمبیا یا استنفورد اینا اصلا مراکزی برای این کار دارن، پس بنابراین یه پدیده پذیرفته شده است. گرچه این دارو اصلا داروی مال بیهوشیه، هیچ ارتباطی به افسردگی نداره، ولی بعدا بسیاری از این داروها برای یه چیزی به وجود اومده ولی بعدا متوجه شدن به درد کار دیگری خیلی خیلی بیشتر و بهتر میکنه. ولی احتمالا با استراب من فکر میکنم مسئله نباشه، چون یادتون باشه استراب و افسردگی دو روی یه سکه هست. حالا برخی از آدم ها استرابشون بالاست افسردگی زیره، برخی برعکس. بعد از یه مدتی آدم ها از استراب به افسردگی، از افسردگی به استراب میرن به دلیل یه مقداری ارتباط تنگاتنگ میانه انگزایتی و دیپرشن یا استراب و افسردگی برای اون حتم هست. این که برای دو قطبی باشه با توجه به آنچه که خدمتتون عرض کردم در جهت اون حالت سرخوشی یه مقداری نمیدونم با منیک هماهنگی داره یا نه، چون خود منیک به معنی دو قطبی یعنی منیک دیپرشن دیگه، خودش به برای سرخوشی و شیدایی رو داره. حالا این تو اون مسیر کمک میکنه یا نه، در حدی که من میدونم میکنه و ازش هم استفاده میکنم. ولی اگر به من بگید که در این باره مطمئنی خدمتتون عرض میکنم اون اطمینانی که معمولا من در بیان مطالب با داشته باشم که خاطرم واسطه باشه اشتباهی صورت نمیگیره و اطلاعات غلطی داده نمیشه رو ندارم. اینی که چک میکنم ببینم آخرین مطالعات تو این زمینه چه بوده، ولی به دلیل حجم کارا و مسئولیت ها نتونستم. ولی این کار رو شاید با فرید پسر که روانشناس هست گفتگو کنم ببینم او چه میکنه. خود او در جهت کار کتامین سنتری که در بیورلی هیلز بود با آقای دکتر تیمورزاده خانم دکتر سیف، فرید هم همکاری به عنوان یه روانشناس میکرد و برای این در جریان این موضوع هستن. ولی به هر حال خوشبختانه شنیدم که در ایران هم حتما در تهران و برخی از شهرهای بزرگ خوشبختانه یه چنین کتامین سنترهایی به وجود آمده و درگیر معالجه افراد افسرده ای که هست. از این بابت هم بسیار بسیار خوشحالم که برخی از این دوستان لطف و محبت فرمودن که در سر گفتگویی که در رادیو همراه صورت گرفت عزیزان پزشک و آگاه چه متخصصین بیهوشی چه روان پزشک به دنبالش راه افتادند و ازش دارن استفاده میکنن. از این بابت هم بسیار خوشحالم. ولی از خودشون اگر بپرسید و مخصوصا از روان پزشکی که اونجا کار میکنه اطلاعات دقیق و بیشتر و بهتر میتونن در اختیارتون باشه. ببخشید گفتگوتون رو با کی در خصوص کتامین آقای دکتر تیمورازی، آقای دکتر که استاد دانشگاه حتی شیکاگو هستند و متخصص بیهوشی و خانم دکتر عطیه سیف که روان پزشکن، ما سه نفری داشتیم روی یوتیوب زیر فکر کنم عنوان همون کتامین میتونید پیدا کنید یا کتامین تراپی پیدا کنید یا معالجه افسردگی از طریق کتامین، نمیدونم عنوانش رو گوشم ولی میدونم روی یوتیوب هست. بنابراین اگر دوستان علاقه مند هستن یا مثلا پزشکان ارجمندی که مایل هستن اون گفتگو رو بشنون، برای که توسط دو تا فرد متخصص هم در رشته بیهوشی و هم در جهت روان پزشکی این گفتگو صورت گرفته. دکتر ممنونم میشیم اگر به روز این کتامین رو آثارش رو و اثراتش که میدارد شما توی رادیو همراه از یه گفتگوی دیگه هم بذارید خیلی ممنون میشیم، چون واقعا اولین بار من خودم از رادیو همراه که شما فرمودید من شنیدم این رو و بعد رفتم تحقیق کردم که دیدم آمریکا اولین کشوری هستش که قبول کرده و داره درمان میشن و شما فرمودید خیلی اثرات خوبی داره. امیدوارم که واقعا بتونیم تو کشور خودمونم این باشه و انجامش بدیم. ممنونم از محبت جان. من متاسفانه یک دو دقیقه بیشتر وقتم در خدمتتونم جان. خواهش کنم. من یه دو تا سوال ببخشید خارج از چیز بپرسم خدمتتون. شما میفرمایید که بچه تا 2.5 تا 3 سال باید حتما فقط پیش مادرش باشه. من حرفم اینه اگر... عرض من این است که مطالعات نشون میده که یک نفر باید ازش مراقبت کنه و به دلیل فراوان مثلا اگر بچه قرار از مادر تغذیه کنه حتما مادر اصلا ترجیح نیست.
و توصیه نمی کنید که قبل از این مدت بره مهد کودک. من میخواستم از اون بپرسم، اگر مثلا یک مادری قبول بکنه تا 5 سالگی تو خونه بمونه و کارش رو انجام بده، ابدا باش موافق نیستم، ابدا موافق نیستم. بچه‌ها از ببینید عزیز، اگر دخترن حتما 2 سالگی باید بره مهد، اگه پسرن مثلا 2 سال و 2 ماهگی، اگه بچه دومن حتی میتونن 20 ماهگی برن برای که یه تجربیاتی دارن. نه، بچه ها حدود 2 سالگی حتما باید وارد یه مرحله از ارتباطات بشن، و بنابراین ابدا نگه داشتن بچه ها تا 4 سالگی و 5 سالگی اشتباه بزرگی. درست دکتر. سوال بعدی این هستش که شما همیشه مخالف 2 زبانه بودن بچه ها هستید، یعنی دوست ندارید که مدرسه خاص برن یا مهد کودک خاص برن. برای اینکه حالا خدمتتون عرض کنم که مثلا بچه با زبان انگلیسی آشنا بشه، آیا شما توصیه میفرمایید که بعد از 2 سال ما بذاریم مهد کودک اینترنشنال و بعدش هم مدرسه‌اش رو در ایران؟ راجب کجا دارید تو؟ شما اگر درباره ایران میفرمایید، اون یه قصه است که با توجه به هدف و برنامه است، معمولا یه همچی جایی اگر امکانش باشه با باش راحت باشید، و با بقیه برنامه ها چرا که نه. به هر حال یاد گرفتن زبان دوم کمک میکنه، ولی این چیزی نیست که باید انجام بشه. بعدم مهم این است که پایه بچه در 2 سال اول با یه زبان باشه. یعنی که اگر شما در ایران هستید و زبان فارسی هست و تو 2 سالگی مثلا موافق نیستم زبان دیگری به بچه معرفی بشه، ولی بعد از 2 یا 3 سالگی شما دلتون میخواد یه جایی بذارید که زبان دیگری هم همراه با فارسی باشه، من درش هیچ عیب و ایرادی نمیبینم. بعد از مهد کودک که حالا اینترنشنال به صورت انگلیسی صحبت میکنن، که مهد کودک مدرسه اینترنشنال هم بذاریم، مشکلی اونا برمیگره به اینکه من خیلی آشون نه، من اشکالی درش نمیدم، برای که مادام که به هر حال اون حد اقلایی که در مدارس ایران هست در زبان فارسی رو رعایت میکنن، به هر حال آموختن یه زبان دیگه به صورتی که به صورت علم نباشه بلکه به صورت آموزش زبان باشه، چون میتونید به صورت علمی یاد بگیریدش مثل ما در بزرگسالی که هیچ وقت هم یاد نگرفتیم، یا به صورت کودکی که از مسیر تقلید بیش از همه انجام میشه میتونه مفید باشه. نه، من مخالفتی ندارم، ولی اینکه ما فکر کنیم دانستن چند زبان یه امتیاز خیلی بزرگی نیست. یعنی دورانش به سر اومده، امروز هم مثلا زبانی که جنبه بین‌المللی داره، درست زبان‌های دیگه هم از چینی گرفته و اسپانیایی گرفته و فرانسه گرفته اصلا، ولی زبان انگلیسی است، برای که نه تنها زبان یه مقدار علم و تکنولوژیه، حتی زمینه‌های هنری هم یه مقداری به اینجا مرتبطه. و بعدم خوشبختانه آنچه که در کشورهای دیگه مهمن از آلمانی فرض کنید فلسفه گرفته یا فرانسه گرفته، خوشبختانه اینا زبان انگلیسی هم ترجمه شدن، بنابراین برخی از وقت زبان انگلیسی و زبان مادریمون کفایت میکنه. ولی به هر حال خوشحال شدم باهاتون صحبت کردم عزیز. خیلی ممنونم آقای دکتر. خدا نگهدار.